در این ویدیو می‌خواهیم روایت متفاوت از مهمترین و تاثیرگذارترین واقعه تاریخی که در 500 سال اخیر در ایران اتفاق افتاده رو بیان کنیم. اتفاقی که در اقتصاد، روابط بین الملل و فرهنگ ایران بسیار تاثیرگذار بوده و حتی اثراتش تا همین امروز قابل مشاهده است. اتفاقات قبل و بعد از جنگ چالوران و اثراتی که از این جنگ به وجود اومده اهمیت بسیار زیادی در تاریخ ایران داره، چرا که باعث تغییرات مهمی در جغرافیای سیاسی و اجتماعی شد و از طرف دیگه منجر به شکلگیری و ترویج مذهب شیعه در ایران میشه. میخواهیم اتفاقات و شرایط ایران در قبل از این جنگ رو بررسی و دلایلی که باعث وقوع شده رو بیان کنیم و در نهایت ببینیم چه نتایجی و عواقبی این جنگ برای ایران داشت. به دلیل اهمیت موضوع، مطالبی که در اینجا گفته میشه تماماً از منابع و کتاب‌های تاریخی گرفته شده و هیچ دخل و تصرفی درش صورت نگرفته. مهمترین منابع تاریخی رو در این ویدیو با هم ببینیم. در 17 ژوئیه سال 1487 میلادی در شهر اردبیل کودکی به دنیا میاد که بعدها تاریخ ایران رو تغییر میده. پدر اون شیخ حیدر از نوادگان شیخ صفی‌الدین اردبیلی بود. مادرش مارتا یا عالمشاه بیگم دختر سلطان اذن حسن. این کودک رو اسماعیل نامگذاری میکنن. جد پدری اسماعیل به شیخ صفی‌الدین اردبیلی زاهد، عالم و صوفی قرن ششم هجری میرسه. در این زمان خانقاه شیخ صفی‌الدین دارای بیشترین نفوذ سیاسی و مذهبی در شمال و غرب ایران و بخش‌هایی از سرزمین‌های عثمانی به خصوص منطقه آناتولی داره. بعد از کشته شدن شیخ حیدر در جنگ با شیروانشاه و یعقوب بگ آقایونلو در حدود سال 1500 میلادی بزرگان قزلباش اسماعیل 12 ساله رو که تنها وارث خانقاه شیخ صفی‌الدین بود به عنوان فرمانروای خود و مرشد کامل معرفی می‌کنند. در کتاب جهانگشای خاقان نقل شده اسماعیل در نزدیکی شهر ارزنجان که امروزه در شرق ترکیه فعلی قرار داره ولی در اون زمان جزئی از سرزمین‌های ایران محسوب می‌شده اردو میزنه و در حدود 7000 جنگجوی قزلباش به اون ملحق میشن. بیشتر این جنگجویان از قبایل شاملو، تکلو، افشار، قاجار، رملو، قرمان، ورساق، ذوالقدر، استاجلو و بیات بودند. بعدها جنگجویانی از سایر مناطق ایران از ایلهای تالش، لور و کرد به اسماعیل ملحق میشن. اسماعیل با جمع‌آوری جنگجویان قزلباش از مناطق مختلف ایران و منطقه آناتولی یک سپاه مقتدر و ویرانگر میسازه. سربازان سپاه شاه اسماعیل رو قزلباش میگفتن. قزلباش ها معمولا ریش‌های خودشونو میتراشیدن، سبیل‌های درازی میگذاشتن و بر روی سر تراشیده خودشون کلاهی سرخ رنگ میذاشتن. قزلباشان جنگجویان قوی و چابک بودند که در نبردها به خاطر سرعت بالا دشمنان خودشون رو غافلگیر میکردن. اسماعیل که میراثدار خانقاه شیخ صفی‌الدین اردبیلی شده بود، دارای بیشترین پشتوانه مذهبی، سیاسی و نظامی میشه و به سرعت بعد از وقایع مختلف و جنگ‌های بسیار با شکست دادن الون بیگ آقایونلو تبریز رو که پایتخت سرزمین‌های آقایونلوها بوده رو فتح میکنه و در تبریز خود رو شاه ایران معرفی میکنه.
با فتح کامل سرزمین‌های تحت سلطه آقایونلوها، شاه اسماعیل بعد از 900 سال از پایان سلسله ساسانیان بنیانگذار اولین حکومت ایرانی میشه. همانطور که در این نقشه میبینیم سرزمین ایران در زمان شاه اسماعیل و تا قبل از جنگ چالدران از غرب هممرز عثمانی هست و شهرهایی مثل بغداد، کربلا، نجف، دیاربکر، ارزنجان جزو خاک ایران محسوب می شده. اما با وقوع جنگ چالدران تمام این سرزمین ها از ایران جدا شده و بعدها با وجود تلاش های زیاد و جنگ های مختلف هرگز به مرزهای قبل از این جنگ بر نمی گرده. در سال 1470 میلادی در خاندان عثمانی فرزندی به نام سلیم به دنیا میاد. سلیم مدتی فرماندار منطقه ترابزون که در آن زمان هم مرز سرزمین‌های ایران بود میشه. به نقل از کتاب‌های تاریخی سلیم بسیار جنگجو، شجاع و بیرحم بود و به همین دلیل سپاه ینیچری به طرفداری از او خواستار سلطنت سلیم میشه. سلیم در سال 1511 میلادی علیه پدرش سلطان بایزید دوم و برادر شاهزاده احمد شورش میکنه و سرانجام در سال 1512 برادرش احمد رو شکست میده و وارد استانبول میشه. پدرش سلطان بایزید دوم رو از سلطنت خلع میکنه و خودش جانشین اون میشه. سلیم کلاً 8 سال سلطنت میکنه، اما در طول این مدت تبدیل به یکی از مقتدرترین سلاطین عثمانی میشه، طوری که وسعت سرزمین عثمانی را به 3 برابر میرسونه. سلیم بعد از به حکومت رسیدن با اروپایی‌ها صلح میکنه و پیمان اقتصادی میبنده و برای یک دست کردن امپراتوری عثمانی دست به سرکوب شورش‌های داخلی میزنه. تاریخ‌نگاران عثمانی سلیم را یاوز یعنی برنده و قاطع و یا ثابت قدم لقب دادند و اروپایی‌ها به او سهمناک یا سهمگین میگفتند. وقتی شرایط و وضعیت ایران و عثمانی رو در بین سالهای 1500 تا 1514 میلادی بررسی میکنیم، دلایل مختلف وقوع جنگ چالدران رو میتونیم به 2 دسته اصلی تقسیم بکنیم. دسته اول علل سیاسی و دسته دوم علل نظامی و لزوم امنیت در مرزهای شرقی امپراتوری عثمانی. قدرت گرفتن شاه اسماعیل در عرصه نظامی و سیاسی با پیوستن صوفیان ترکمانی و ایلهای قزلباش همراه بود که بیشترشون در آناتولی و شام زندگی می‌کردند. حتی پس از مهاجرت قبایل اصلی بخش بزرگی از مردم آناتولی پیرو یا متمایل به تشیع صفوی بودند. صفویان با گردآوری و پناه دادن به نیروهای ینیچری مخالف حکومت عثمانی نیروی نظامی توانمندی تشکیل داده بودند. قدرت گرفتن یک دولت مستقل شیعی مذهب و متعصب در ایران امپراتوری عثمانی رو که قصد حمله نهایی جهت تصرف اروپا رو داشت نگران کرده بود و تحمل حملات و ناامنی‌ها در مرزهای مشترک با ایران رو نداشت. رفتارهای خشونت آمیز و قتل و غارت شهرها و روستاهای مختلف توسط صفویان باعث رعب و وحشت در دل بسیاری از ساکنان این مناطق شده بود، طوری که بسیاری از مردم اهل سنت به عثمانی پناه میبرند. سلطان بایزید عثمانی با ارسال نامه‌های نصیحت آمیز از شاه اسماعیل میخواد تا باعث رنجش مسلمانان و برادرکشی نشه و دست از قتل و غارت برداره. سلطان بایزید عثمانی در اعتراض به تخریب مساجد و رفتار بد صفویان با اهل سنت سفرایی رو در سال 1504 میلادی به دربار صفویه میفرسته، اما با بیمهری زیادی مواجه میشه. از طرف دیگه در سال 1510 شاه اسماعیل در جنگی کم نظیر موفق میشه دشمن شرقی خودش یعنی ازبکان رو که همپیمان عثمانی بودن رو شکست بده. به دستور شاه اسماعیل سر شیبک خان ازبک بریده میشه و استخوان سرش رو طلا میگیرن و از اون جام شراب میسازن و پوست سرش رو پر از کاه میکنن. بعد به همراه فهرستی از خواسته ها به دربار سلطان بایزید عثمانی میفرستن. مشغله سلطان بایزید عثمانی در امور دیگه اونو از انجام اقدامی متقابل علیه شاه اسماعیل باز میداره، اما این رفتار شاه اسماعیل باعث خشم شاهزادگان عثمانی به خصوص شاهزاده سلیم میشه. عدم اقدام سلطان بایزید عثمانی به پیام شاه اسماعیل باعث ترغیب شاه اسماعیل به انجام رفتارهای خطرناک و جدی میشه. حمایت شاه اسماعیل از شورش‌ها و جنگ‌های داخلی عثمانی
مثل قیام شاه قلی بابا تکلو در سال 1511 و قیام نورعلی خلیفه که منجر به تصرف شهر توقات و تخریب شهر آماسیه میشه، باعث خشم دربار عثمانی به خصوص شاهزاده سلیم میشه. اختلافات و جنگ بین شاهزادگان عثمانی بر سر جانشینی سلطان بایزید دوم باعث شد تا شاه اسماعیل دخالت‌های بیشتری در سرزمین‌های عثمانی بکنه تا از این طریق بتونه مذهب شیعه رو در سرزمین‌های عثمانی گسترش بده. به قدرت رسیدن سلطان سلیم عثمانی تنش بین دو قدرت منطقه رو بیشتر میکنه، طوری که سلطان سلیم دستور اعدام بیش از 40,000 قزلباش آناتولی رو به عنوان مجازات شورش و حمایت از شاه اسماعیل صفوی صادر میکنه. سلطان سلیم بسیار قاطع و خشن بود و دستور داد تا از کودک 7 ساله تا مرد 70 ساله رو بکشن یا به مناطقی در اروپا تبعید کنند و از صادرات ابریشم ایران به امپراتوری عثمانی جلوگیری کرد تا از این طریق بتونه اقتصاد حکومت و صفویه رو ضعیف کنه. شاه اسماعیل پس از مرگ سلطان بایزید به پسر عموی سلطان سلیم که مدعی و رقیب سلطان سلیم بود پناه میده و درخواست سلطان عثمانی برای بازگرداندن بایزید سوم خلاف جوانمردی اعلام میکنه. از طرف دیگه خان محمد استاجلو به دستور شاه اسماعیل شهر دیاربکر رو فتح میکنه و چندین نامه تحریک آمیز به سلطان سلیم میفرسته و اون رو دعوت به جنگ میکنه و برای تحریک سلطان سلیم به همراه نامه‌های توهین آمیز لباس زنانه میفرسته و اون رو نامرد خطاب میکنه. سلطان سلیم قبل از اعلان جنگ بر علیه ایران دست به قتل عام شیعیان در قلمرو عثمانی میزنه و کسانی که زنده موندن رو داغ میزنه و به مناطقی در اروپا از جمله بلغارستان فعلی تبعید میکنه. اتفاقات ذکر شده همه باعث شد تا سلطان سلیم که ادعای خلافت تمام سرزمین‌های مسلمانان رو داشت، با گرفتن فتوای جهاد و قتل شیعیان از علمای اهل سنت، شاه اسماعیل رو کافر و پیروانش رو که شیعیان صفوی بودن رو ملحد بدونه و برای از بین بردن شیعیان تازه به قدرت رسیده مشغول به تشکیل سپاهی بزرگ بشه. سلطان سلیم عثمانی بعد از خروج از استانبول نامه‌ای به شاه اسماعیل میفرسته و به اون خبر میده که به قصد جنگ عازم ایران هستش. صفویان فرصت آماده کردن سپاهی بزرگ مثل عثمانی رو نداشتند، چون بخشی از لشکر قزلباش‌ها از شرق در حال جنگیدن با ازبکان بودند. شاه اسماعیل از یک سمت به خاطر پیروزی‌های به دست اومده و از سمت دیگه به خاطر تکبر و غرور بیش از حد به جای تفکر در دوستی با عثمانی و حفظ مرزها به فکر جنگ با عثمانی میشه. شاه اسماعیل به سردار خود محمد خان استاجلو پیام میده تا تمامی انبارهای آذوقه در شهرهایی که در مسیر سپاه عثمانی قرار دارند رو نابود کنه. از طرف دیگه راهزنان گرجی که پیرو صفویان بودند رو ترغیب میکنه تا به کاروانهای آذوقه سپاه عثمانی حمله کنند. به این کار تاکتیک زمین سوخته میگفتند. با این روش شاه اسماعیل قصد داشت تا سربازان عثمانی از گرسنگی از پا در بیان و از جنگ منصرف بشن. نصرالله فلسفی در کتاب جنگ چالدران میگه سلطان سلیم وقتی این وضعیت رو دید در سیواس نامه‌ای برای شاه اسماعیل میفرسته. در این نامه با لحن بسیار تندی از شاه اسماعیل نام میبره و اون رو سرور شرور و سردار اشرار و مالک خطه ظلم و ستم و ضحاک زمانه نام میبره و شاه اسماعیل رو به خاطر تبلیغ مذهب شیعه شنیعه مشرک دین اسلام خطاب میکنه و از اون میخواد تا به اطاعت از خودش گردن بذاره. در بخش‌های از این نامه شاه اسماعیل را به خاطر تخریب مساجد و رفتارهایی که باعث رنجش مسلمانان شده سرزنش میکنه و در نهایت از اون میخواد تا به جنگ بیاد. لشکر عثمانی به مرزهای ایران که در اون زمان به وسیله رودخانه چایسویی مشخص شده بود میرسه. نورعلی خلیفه روملو که والی شهر ارزنجان بود به دستور شاه اسماعیل به سمت آذربایجان عقب نشینی میکنه. در سر راه خودش تمام انبارهای آذوقه در شهرهای مختلف رو نابود میکنه تا به دست سربازان عثمانی نیفته.
اما سلطان سلیم وارد شهر میشه و مردم را در مقابل تهیه آذوقه عفو میکنه. شاه اسماعیل در جواب سلطان سلیم نامه ارسال میکنه و همراه با نامه یک شمشیر و یک لباس زنانه میفرسته و به سلطان سلیم میگه یا شمشیر به دست بگیر و بجنگ یا لباس زنانه بپوش. اخبار ضد و نقیضی به اردوی سلطان سلیم میرسید که شاه اسماعیل اصلا قصد جنگ نداره و میخواد لشکر عثمانی تا آذربایجان پیشروی کنه تا در زمستون از شدت برف و سرما از پای در بیاد. این اخبار سلطان سلیم را خشمگین میکنه و نامه دیگه‌ای رو با لحن توهین‌آمیز و با دشنام مینویسه و همراه نامه خرقه و تسبیح و کشکول میفرسته و از شاه اسماعیل میخواد تا مثل اجدادش به کار صوفیگری مشغول بشه یا به میدان جنگ بیاد و به او فرصت لازم رو میده تا بتونه لشکری برای جنگ آماده کنه تا بعدها برای فرار از جنگ بهانه‌ای نداشته باشه. در جواب شاه اسماعیل نامه‌ای ملایم و شاهانه و آراسته به ادب و احترام می‌نویسه و در این نامه با کمال ذوق و خونسردی با بی‌اعتنایی به لحن تند و خودخواهانه سلطان سلیم با اشاره به حمله تیمور به سلطان عثمانی گوشزد میکنه که اگر به دنبال جنگ هست به سرنوشت شوم جدش ایلدرون بایزید خان گرفتار میشه و به همراه نامه یک قوطی تریاکی میفرسته و میگه نامه ارسالی سلطان سلیم رو انگار کاتبان در حال کشیدن تریاک نوشتن و دوباره از سلیم دعوت به جنگ میکنه. سوال اینجاست که اگر شما به جای شاه اسماعیل بودید چه کار میکردید؟ آیا با عثمانی که قدرت برتر اون زمان بود وارد جنگ میشدید؟ یا اینکه نه با سلطان سلیم عثمانی صلح میکردی تا سرزمینت رو از یک فاجعه تاریخی به دور کنی؟ لطفاً حتما نظراتتون رو برای ما کامنت کنید. سلیم که کینه شاه اسماعیل رو در دل داشت و اون را یک مشرک میدونست از نامه شاه اسماعیل به خشم میاد و فرستاده اون رو گردن میزنه و فریاد میزنه که شاه اسماعیل اگر تا آخر دنیا هم عقب نشینی کنه به دنبالش خواهد رفت. شاه اسماعیل از توان نظامی سپاه عثمانی خبر داشت و با زیرکی میخواست سپاه عثمانی را به داخل سرزمین‌های ایران بکشه و با سوزوندن غلات و ویران کردن دهکده‌ها و منازل بین راه سپاه عثمانی را گرفتار قحطی و گرسنگی بکنه. تا حدودی این سیاست شاه اسماعیل جواب داد، طوری که بخشی از سپاه عثمانی به خاطر ماه‌ها راهپیمایی بیهوده و کمبود آذوقه ناراضی شده بودند. سلطان سلیم برای ساکت کردن این نارضایتی‌ها وزیر اعظم خودش همدم پاشا رو به خاطر بیان نارضایتی سپاه برخلاف میل خودش گردن میزنه. سلطان سلیم نامه‌ای به همراه لباس و لوازم آرایش زنانه برای شاه اسماعیل میفرسته و با طعنه بهش میگه که سرزمین حاکمان و پادشاهان مثل ناموس او محسوب میشن و الان سپاه عثمانی بدون هیچ مقاومتی مدتی هست وارد سرزمین‌های ایران شده و باز هم از او دعوت به جنگ میکنه. قوای خان محمد استاجلو که از ارزنجان عقب نشینی کرده بودند به نزدیکی شهر خوی میرسند. از طرف دیگه شاه اسماعیل با لشکر خودش که عمدتاً سوار نظام بودند به خان محمد استاجلو میپیوندند. شاه اسماعیل به سلطان سلیم نامه‌ای می‌نویسه و از اون میخواد تا هر دو سپاه در دشت چالدران در مقابل یکدیگر قرار بگیرن. سلطان سلیم چنان خوشحال میشه که با سرعت به سمت چالدران حرکت میکنه و در روز چهارشنبه مورخ 23 اوت 1514 یعنی اولین روز شهریور به چالدران میرسه و بر روی تپه‌ای که بر دشت چالدران احاطه داشته اقامت میکنه. شب قبل از جنگ سلطان سلیم فرماندهان خودش رو دعوت به مشورت میکنه. بعضی از فرماندهان گفتن که سربازان سپاه خسته هستن و میباید حداقل یک روز استراحت کنن و بعد آماده نبرد بشن. اما یکی از فرماندهان به نام پیر محمد پاشا گفت اگر یک روز معطل کنیم شاه اسماعیل از اصول و نقشه سپاه عثمانی مطلع میشه و میباید صبح اول وقت به سپاه ایران حمله کنیم. به دستور سلطان سلیم سپاه عثمانی شبانه آماده نبرد میشه و وقتی خورشید طلوع کرد سپاه عثمانی بر روی تپه‌های غرب دشت چالدران آماده نبرد. در طرف دیگه طبق کتاب عالم‌آرای عباسی در اردوگاه شاه اسماعیل صفوی
جلسه فرماندهان برگزار شد و در این جلسه خان محمد استاجلو و نورعلی خلیفه رملو که با آرایش جنگی و قدرت توپخانه سپاه عثمانی آشنایی داشتند به شاه اسماعیل پیشنهاد میدن تا دشمن خود را آماده نبرد نکرده و توپهای خودشو مستقر نکرده شبانه به سپاه عثمانی حمله کنیم. اما دورمیش خان که فرمانده قزلباشان طایفه شاملو بود گفت چنین کاری خلاف مردانگی است و شاه اسماعیل گفت من حرامی قافله نیستم، هرچه مقدر الهی است به ظهور می آید. نظر دورموش خان و این جمله شاه اسماعیل باعث شد تا سپاه عثمانی فرصت کافی برای آماده شدن پیدا بکنه و توپهای ویرانگر خودش رو بر روی تپه‌های چالدران مستقر کنه. در کتاب جنگ چالدران بزرگترین اشتباه شاه اسماعیل رو نموندن در ارتفاعات شهر خوی و رفتن به دشت چالدران اعلام میکنه. چون که در دشت چالدران برای سپاه عثمانی این امکان فراهم میشد تا سوار نظام قزلباش در تیررس توپخانه عثمانی قرار بگیره. بعضی از مورخین نقل میکنند که شاه اسماعیل و لشکریان ایران اون شب رو به شرابخواری میپردازند. مورخان تعداد سپاه عثمانی را حدود 100,000 نفر نقل کردند که شامل سربازان بسیار آزموده و مجهز به انواع سلاح‌های بروز اون زمان از جمله توپ و تفنگ بودند. بخشی از این سپاه سربازان ینیچری‌ها بودند که برای شرایط سخت جنگی آموزش دیده بودند. ینیچری‌ها مجهز به تفنگ و شمشیر بودند و لباس قرمز می‌پوشیدند و کلاهی بلند بر سر می‌گذاشتند. تجهیزات سپاه عثمانی شامل توپ‌های بزرگ چرخدار 200 اراده، توپ‌های کوچک که پشت شترها می‌بستند 100 اراده، اسبان توپخانه 2000 رأس، شتران ارو 6000 رأس بودند. بر اساس کتاب جنگ چالدران تعداد سربازان سپاه ایران شامل 12000 سوار نظام قزلباش و 8000 سوارکار زبده که از اقوام ایرانی مثل تالش، لر، کرد و سایر مناطق ایران بودند تشکیل می‌شد. همچنین تعداد محدودی پیاده نظام بود که قابل قیاس با سوار نظام نبودند. در مجموع تعداد نفرات سپاه ایران را حدود 30,000 نفر نقل کردند. اسبان سوار نظام صفویان بسیار قوی و چابک بودند و سرعت بسیار بالایی در حملات داشتند. اسلحه قوای ایران گرزهای آهنینی به نام ششپر بود و همچنین از تیر و کمان و شمشیر و خنجر و تبرزین استفاده می‌کردند. استفاده از توپ و تفنگ را خلاف جوانمردی می‌دونستند. با طلوع خورشید سپاه عثمانی به 4 قسمت تقسیم شد. قسمت اول در مرکز سپاه به عنوان پیشقراول که شامل سواران و پیاده نظام بودند، قسمت چپ سپاه به فرماندهی حسن پاشا بود و قسمت راست هم به فرماندهی سنان پاشا و ینیچری‌های پیاده هم در پشت اراده‌های توپ مستقر شده بودند. سلطان سلیم هم به همراه تعدادی از وزیران خود در بالای تپه ایستاده بود و صحنه جنگ را زیر نظر داشت. سپاه ایران نیز به 3 بخش اصلی تقسیم می‌شد. قسمت چپ سپاه به فرماندهی محمد خان استاجلو بود و سمت راست سپاه ایران به فرماندهی دورموش خان شاملو و نورعلی خلیفه رملو بود. شاه اسماعیل با گروهی از زبده‌ترین سوار نظام قزلباش که فداییان شاه بودند در قلب سپاه قرار گرفت تا اگر قسمتی از سپاه دچار ضعف شد به کمک این قسمت بره. در کتاب عالم‌آرای عباسی نقل شده که شاه اسماعیل در هنگام آماده شدن و آرایش سپاه ایران در حال شکار بلرچین بوده و بر آنچه که در حال وقوع بود توجهی نداشت، در حالی که سلطان سلیم با خستگی که از راه طولانی داشت بر آرایش سپاه عثمانی تمرکز و توجه زیادی داشت. در ابتدای شروع جنگ گروهی از سپاه ایران به سمت چپ عثمانی حمله میکنه و با شکست مواجه میشه. شاه اسماعیل برای کمک به اونها حمله رعدآسایی رو شروع میکنه، طوری که در کتاب انقلاب الاسلام بین عام اومده شاه اسماعیل چنان میجنگید که اسبها از شدت جراحات و خستگی تلف میشدن و مجبور شد 7 بار اسب خودش رو عوض بکنه. در کتاب احسن التواریخ اومده که 2 نفر از فرماندهان عثمانی که بسیار قوی هیکل و جنگجویانی قهار بودند به سمت شاه اسماعیل حمله میکنند
و او رو زخمی میکنند. اما شاه اسماعیل در جنگی سخت یکی از اونها را با یک ضربت شمشیر از فرق سر تا گردن به 2 نیم تقسیم میکنه و دیگری رو نیز میکشه. این اقدام شاه اسماعیل چنان به قزلباشان روحیه میده که توانستند سربازان عثمانی را قلقم کنند. در جناح چپ سپاه عثمانی رشادت‌های سپاه ایران قوای نظامی سلطان سلیم رو در هم شکست و حتی توپخانه عثمانی بلا استفاده موند و پیروز مطلق میدان ایرانیان بودند و شکست سنگینی به عثمانی وارد شد. نقشه شاه اسماعیل این بود که از جناحین به سپاه عثمانی حمله کنه تا از تیررس توپخانه عثمانی در امان بمونه. این نقشه در جناح چپ سپاه عثمانی موفق بود و شکست سنگینی به عثمانی وارد شد و حسن پاشا که فرمانده سمت چپ عثمانی بود کشته میشه. اما در سمت دیگه سپاه ایران خان محمد استاجلو با تأخیر و کندی به سپاه عثمانی حمله میکنه. تأخیر در حمله به سنان پاشا فرصت میده تا با نیرنگ سپاه ایران رو در تیررس توپخانه عثمانی قرار بده و ناگهان در میدان جنگ صدای مهیب توپخانه عثمانی به صدا در میاد و سوار نظام قزلباش و تعداد زیادی از سپاهیان عثمانی در تیررس توپخانه عثمانی قرار گرفتند و کشته شدند. بعد ینیچری‌ها با تفنگ‌های خود شروع به تیراندازی کردند و بسیاری از سربازان ایرانی را قتل عام کردند. در این حال سلطان سلیم که در قسمت راست بر ایرانیان پیروز شده بود با سوار نظام خود برای کمک به سمت چپ سپاه عثمانی به شاه اسماعیل حمله میکنه. ینیچری‌های عثمانی شروع به تیراندازی به سمت شاه اسماعیل و سپاه ایرانی میکنند که در این بین بسیاری از سربازان ایرانی به خاک و خون کشیده شدند و یا فرار کردند. اما با همه این اوصاف قزلباشان با رشادت و قدرت موفق شدند تعداد بسیار زیادی از ینیچری‌ها را بکشند. اما تعداد ینیچری‌ها بسیار زیاد بود و اونها با تفنگ‌های خود سربازان ایرانی را از راه دور هدف قرار می‌دادند. یکی از پهلوانان و جنگجویان نامی این نبرد رستم کلاهچرمینه بود. رستم با گروهی از جنگجویان خود از منطقه تالش که در شمال ایران هست به شاه اسماعیل پیوسته بود. او با قدی حدود 2 متر و اندامی تنومند در نبرد چالدران با یک گرز آهنین و یک تبر چنان می جنگید که در پیش روی او سربازان عثمانی فرار می کردند. رستم تونسته بود بسیاری از سربازان عثمانی را از پای در بیاره و به همراه یاران خودش که از منطقه تالش بودند ضربه سختی به سپاه عثمانی وارد کنه. اما در نهایت ینیچری‌ها که توان جنگ رو در رو با این پهلوان ایرانی رو نداشتند با هدف قرار دادن او از راه دور و با اصابت گلوله‌های بسیار اون از پای در میارند تا خون خودش رو در راه دفاع از ایران فدا کنه. در شهر تالش برای یادبود این پهلوان ایرانی مجسمه نمادین در میدان شهر نصب شده. یکی از چهره‌های رشید سربازان ایرانی شهبانو تاجلی بیگم همسر جنگجو و وفادار شاه اسماعیل صفویه که دوشادوش شاه اسماعیل و سربازان ایرانی می جنگید. تاجلی بیگم نقابی چرمی به صورت داشت و با گروهی از قزلباشان فدایی در دشت چالدران چنان می جنگید که کسی از دست او جان سالم به در نمی برد. اون تونسته بود در میدان جنگ بسیاری از سربازان عثمانی رو از پای در بیاره. در کتاب عالم‌آرای صفوی نقل شده وقتی شهبانو تاجلی بیگم خبر اسیر شدن شاه اسماعیل رو میشنوه برای آزاد کردن شاه اسماعیل به همراه قزلباشان فدایی خود چنان جنگ سختی با سپاه عثمانی میکنه که از کشته پشته میسازه. خبر رشادت تاجلی بیگم به شاه اسماعیل میرسه و خودش رو سریع به همسر جنگجوی خودش میرسونه و از اون میخواد تا از میدان جنگ خارج بشه. اما هنگام عقب نشینی در نهایت به دست عثمانی‌ها اسیر میشه. تاجلی بیگم که جنگجوی باهوش بود تونست در فرصتی مناسب با هدیه دادن گوشواره خودش به یکی از فرماندهان
سپاه عثمانی با لباسی مبدل شبانه فرار کنه، اما قبل از فرار سر فرمانده عثمانی رو برای سلطان سلیم میفرسته و خودش رو به سرعت به شاه اسماعیل میرسونه. در این جنگ نابرابر رشادت آزان ایرانی به کرات در کتاب‌های تاریخی ایرانی و عثمانی و حتی اروپایی نقل شده. همه متفق القول هستند که اگر سپاه عثمانی از توپ و تفنگ استفاده نمی‌کرد، به طور یقین پیروز میدان سپاه ایران بود. شاه اسماعیل که بر اثر جراحات و زخم‌های وارده دیگه توان جنگیدن نداشت و اسب او در گل فرو رفته بود، با کمک یکی از فرماندهان خودش تونست به اتفاق گروهی از قزلباشان فدایی خود از میدان جنگ فرار کنه. در این میان یکی از سربازان ایرانی که شباهت زیادی از نظر چهره و لباس به شاه اسماعیل داشت، خودش رو شاه اسماعیل صدا میزنه تا از این طریق فرصت لازم برای فرار شاه اسماعیل رو ایجاد بکنه. در نهایت اون رو میگیرن و به نزد سلطان سلیم میبرن. برخی از تاریخ نویسان نقل میکنن که سلطان سلیم چون وفاداری اون رو به شاه اسماعیل میبینه آزادش میکنه، اما برخی دیگه مینویسن که اونو گردن میزنه. صحنه جنگ بسیار غم انگیز بود. سربازان ایرانی علیرغم رشادت‌ها و مقاومت بسیار با فریادهای شاه الله به دشمن میتاختند و یکی پس از دیگری بر روی خاک میهن میافتادند تا در تاریخ این مرز و بوم ثبت بشن. کشتار چنان وحشتناک بود که از کشته پشته اما به نظر 27,000 تن از ایران و 42,000 تن از سپاه عثمانی در این جنگ کشته شدند. به نقل از کتاب امپراتوری عثمانی نوشته نویسنده ایتالیایی به نام ساگردو، در میان کشته شدگان ایرانی اجساد زنانی پیدا شدند که در لباس مردان به میدان جنگ اومده بودند و دوشادوش شوهران خودشون جنگیدند و جان خودشون رو فدای دفاع از سرزمین کردند. سلطان سلیم به خاطر شجاعت و دلیری و وطن پرستی این زنان دستور داد تا اجساد این زنان جنگجو با تشریفات نظامی و احترام به خاک سپرده بشن. در کتاب احسن التواریخ و کتاب روضة الصفویه اومده که در نبرد چالدران یکی از فرماندهان سپاه قزلباش به نام خلیل سلطان ذوالقدر که حاکم فارس بود، برخلاف درخواست‌های زیاد شاه اسماعیل وارد جنگ نمیشه. در واقع از ترس به سپاه ایران خیانت میکنه و به شیراز برمیگرده. اون چه که از متون تاریخی مشخص هست، جنگ چالدران از صبح شروع شد و تا ساعت 3 بعد از ظهر ادامه داشت. این جنگ در نهایت با وجود رشادت و وفاداری قزلباشان با شکست سنگین ایران به پایان میرسه. به دستور سلطان سلیم گروهی از سپاه عثمانی به تعقیب قزلباشان فراری میرن و تعدادی از اونها رو میکشن و برمیگردن. سلطان سلیم که خودش رو پیروز میدان میبینه، از ترس اینکه ایرانیان دوباره حمله نکنن به تعقیب اونها نمیپردازه و شب رو در چالدران میمونه و روز بعد دستور چپاول و غارت غنایم جنگی و دفن اجساد رو صادر میکنه. بعد به سمت تبریز حرکت میکنه. در کتاب تاریخ جنگ چالدران تألیف مقبل بیگ نقل شده شاه اسماعیل تنها با 300 نفر تونست فرار کنه. به تبریز میره و ساعاتی در تبریز میمونه و برای اینکه اندوه و غم شکست و از دست دادن
زنان خودش رو فراموش کنه به شرابخواری میپردازه و در عالم مستی گوشواره گرانبهای زن خود تاجلی بیگم رو که اسیر شده بود خرد میکنه. شاه اسماعیل بعد به اردبیل میره و در کنار خانقاه شیخ صفی‌الدین اردبیلی تعدادی از کشته شدگان جنگ چالوران را در اونجا دفن میکنه. امروزه این قبرستون به نام شهیدگاه معروف شده. سلطان سلیم قصد تصرف شهر تبریز رو میکنه و وقتی نزدیک تبریز میشه تعدادی از بزرگان و مردم تبریز به استقبال اون میرن و از اون امان میخوان. سلطان سلیم به شرط تأمین آذوقه سپاه امان میده و در مسجد حسن پاشا اقامه نماز میکنه. خطبه نماز جمعه در مساجد شهر به نام سلطان سلیم خونده میشه و دوباره مساجد اهل سنت که به دستور صفویان تخریب شده بود بازسازی میشن. بعد از فتح تبریز سلطان سلیم به دلیل نارضایتی ینیچری‌ها نتونست به تعقیب شاه اسماعیل ادامه بده. از اونجا به سمت استانبول برمیگرده و بر سر راه خودش بسیاری از سرزمین‌های دیگر را فتح میکنه. سلطان سلیم با این پیروزی تونست غرب ایران از جمله تبریز و سرزمین‌های آناتولی شرقی و بخش‌های از ارمنستان و شمال بین النهرین رو که جز خاک ایران محسوب میشد تصرف کنه و ضمیمه خاک عثمانی کنه. شاه اسماعیل بعد از جنگ چالوران افسردگی گرفت و هرگز به عنوان فرمانده و رهبر سپاه وارد جنگ نشد و تا آخر عمر به شرابخواری و عیش و نوش مشغول بود تا در 3 خرداد سال 903 خورشیدی و در سن 36 سالگی از دنیا میره. شاید اگر از وقوع این جنگ نابرابر جلوگیری میشد خون بسیاری به زمین ریخته نمیشد و سرزمین‌های ایران به دست عثمانی نمیافتاد، چرا که بعدها با تمام تلاش‌ها و جنگ‌های بعدی هرگز ایران نتونست به مرزهای تا قبل از جنگ چالوران برگرده. از اینکه با ما همراه شدید از شما تشکر می‌کنیم. امیدواریم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و برای حمایت از این کانال ما رو سابسکرایب و لایک کنید. حتما برای ما کامنت بنویسید.